بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم. در این برنامه طبق معمول به سوالاتی که رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون اسئله بپردازیم. اولین سوالی که برنامه را انشاءالله باش آغاز خواهیم کرد این که برادری یا خواهری سوالشون اینگونه مطرح فرمودن که به بیماری صعب العلاج دچار شده هم و بعضی از اوقات از شدت درد گریه‌ام میگیره و یا چیزهایی رو به زبان میارم و میگویم که درد دارم از اینها. یعنی آیا این از ثواب من کم میکنه یا نه؟ اگر توضیح بدید ممنون میشه. ببینید برادرم، اولا ما بایستی بفهمیم و بدونیم که اون چی که به هر حال برای ما پیش میاد از ناراحتی و بیماری و درد و شکست و اینها، در اصل میشه گفت این رو معرفی کرد به عنوان یک نعمت برای انسان که از عواقبش اگر مطلع بشیم میدونیم که حقا این یک نعمت خواهد بود نه نقمت. این دلیل محبتی است که خداوند به بنده اش داره بر اساس اصول و ضوابطی که وجود داره که خدمتتون عرض خواهم کرد و آن که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که اذا اراد الله بعبده الخیر عجل له عقوبته او کما قال صلی الله علیه و سلم. اگر خداوند عزوجل به بنده اش نیت خیر داشته باشه، اراده خیر داشته باشه، در دنیا به هر حال عقابش براش پیش میاره. یعنی مشکلاتی که داشته و گناهی که داشته، گناهش در دنیا چیکار میکنه؟ پاک میکنه به سبب اون چیزی که براش پیش میاره، مشکلاتی که براش پیش میاد. حالا شکست هست، بیماری هست، ناراحتی هست، فقدان به هر حال مال و فرزند و چیزهایی است که به هر حال بر انسان پیش میاد. اما اگر خداوند برای بنده اش نیت خیر نداشته باشه، این رو براش میذاره برای قیامت که اونجا مؤاخذه میکنه، زیرا که طبعا مؤاخذه اونجا با اینجا با هم دیگه بسیار تفاوت داره. طبیعی است که هرچند بلا در دنیا بیشتر باشه اجر و ثوابش هم بیشتر دیگه. خب این عظم الجزاء به عظم الجزاء طبعا و مع عظم البلاء، معناش این که فزونی اجر و ثواب بستگی به سختی و ثقل بلاست ربط داره. هرچند اون بیشتر باشه اینجا هم چیز اجر و ثوابش بیشتره. خداوند عزوجل در قرآن میفرماید که وبشر الذين اذا اصابتهم مصیبة قالوا انا لله و انا الیه راجعون. یعنی وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبة قالوا انا لله و انا الیه راجعون اولئک علی هدى من ربهم و اولئک هم المفلحون او مهتدون. ببین خداوند بشارت میده برای کسانی که صبر پیشی میکنن و در مقابل اون چیزی که براشون پیش میاد. وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبة قالوا انا لله و انا الیه راجعون. و این اصله که انسان تحمل کنه. اما اون چیزی که شما فرمودید که انسان حالا به هر حال ناله میکنه، فریاد میکنه، گریه میکنه در مقابل اون فشاری که داره، در اون مقابل اون دردی که داره، این من باب تخفیف درد هست. این که حالا بعضی موقع انسان از این با این گونه روش ها چه کار میکنه؟ سعی میکنه حالا از خودش به هر حال درد رو کم کنه به حساب خودش، بر اساس این که حالا با جزع کردن یا فزع کردن یا یکم حالا تأنی کردن. اینجاست که شاید از بخواد عذابش رو به حساب
کم کنه از خودش. اگر از این باب باشه هیچ مانعی نداره، انسان گناه نداره، چیزی نداره. اما خطرناک است اگر این باب اعتقاد باشه و اون چی؟ این که من سزاوار این گونه درد نبودم، من سزاوار این نباشم، من نبایستی مریض می شدم، من نباید این برام مشکل پیش می اومد، این مشکل برام پیش می اومد و از این مسائل ها. خب این مسئله جنبه اعتقادی، این اعتقاد داشته باشه خطرناکه. این گونه فکرها طبعا ایمان رو تباه میکنه و از بین میبره. اما اینکه انسان دردی داشته باشه و تعوه کنه، وای کنه و اینها، این مانعی نداره. رسول الله صلی الله علیه و آله وارد منزل شدن، دیدن که ام المؤمنین عایشه به هر حال نشسته، حالا ظاهرا سر درد داشته، میگه که وا رأسه، یعنی سرم درد میکنه، وای سرم مثلا. رسول الله صلی الله علیه و آله حالا خب میخواسته از این حالتش کم کنه، یکم از شدت دردش اینها. خب میگه که حالا اگر قبل از من کسی فوت کنی، من به هر حال برات نماز بخونم و دفنت کنم. و خلاص ام المؤمنین میفرماید، خب اون معمولا دیگه ام المؤمنین میشناخته دیگه، میفرماید که میخواد یعنی همون روزش و فرداش هم بخواد به جای من کسی دیگه بگیری، زن بگیری مثلا. حالا دیگه بین زن و شوهر هستیم، ببین چگونه اون رو بتونه شاد کنه، چگونه اون رو بتونه اون افکاری که داره درد رو ازش دور کنه به این صورت. اما رسول الله صلی الله علیه و آله باز میفرماید که میگه یا عایشه تو ام انا و راسه، من سرم داره درد میکنه. این همون بیماری بودی که رسول الله صلی الله علیه و آله درش وفات یافتن صلی الله علیه و سلم. قصدم اینه که پس ناله کردن یا گفتن این گناه نداره و این از ثواب کم نمیکنه، زیرا که من باب اعتراض نیست، بلکه اعتقاد بر اینه که همین امر سبب بخشش گناهان خواهد شد، سبب رفع درجات خواهد شد. اینجاست که رسول الله صلی الله علیه و آله باز در حدیثی میفرماید که لا یصیب المسلم هم ولا غم ولا نصب ولا وصب ولا اذى حتی الشوكة الا كفر الله بها من خطاياه، او كما قال صلی الله علیه و سلم. هیچ چیزی به انسان نمیرسه، نه ناراحتی فکری به هر حال، حالا غم باشه هم باشه، یعنی چیزی مشکلی که برای انسان پیش میاد، مشکلی که بر انسان پیش اومده باشه، یا خستگی، ناراحتی، حتی به هر حال خاری که به انسان به پاش وارد میشه، اینها همه اینها در اصل خودش کفاره چیه؟ کفاره گناهان هست و کفاره گناه به حساب میاد. پس این مشکلاتی که پیش میاد من باب این نیست که خداوند بندهش رو میخواد ازش انتقام بگیره، دوستش نداره، نه، بلکه این دلالت داره بر محبت خداوند عزوجل بر این بنده و اینکه این بنده محبوب است پیش خداوند عزوجل و میخواست که همینجا به هر حال در مقابل خطاهایی که صورت گرفته ازش و اشتباهاتی که کرده و از حد شرعی خارج شده، مثلا حالا این اشتباهاتش از این طریق چیکار میکنه؟ تکفیر میشه دیگه، پاک میشه، گناهش پاک میشه. پس این خودش در اصل یک نعمت به حساب میاد، نه نقمت. و بر این برادر یا خواهرمون که انشالله ناراحت نشن و اینها بلکه رفع درجات خواهد بود براش. سوال بعدی ما اینه که برادری میفرمایند که بعضی افراد عادت دارند به کعبه زیارت و این اشخاص قسم یاد میکنند. آیا این گونه قسم ها اولا گناه داره یا اینکه اگر این قسم عمل نکنه کفاره هم باید پرداخت کنه؟ اگر توضیح بدید. بله، البته ایشون بعد از سلام علیکم نوشتند، ما هم بگیم که و علیکم السلام و رحمت الله. ببینید در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید من حلف بشیء او من کان حالفا فلیحلف بالله او لیصمت. کسی که میخواد سوگند یاد کنه، سوگند به خداوند عزوجل باید یاد کنه یا اینکه سکوت اختیار کنه. ببینید قسم یاد کردن در اصل بگیم که یک وسیله است که ما ادعای خودمون رو، یا فرد میخواد ادعای خودش رو چیکار کنه؟ توثیق بده، یعنی بهش قوت ببخشه، به ادعایی که داره میخواد چیکار کنه؟ تأصیل بذاره، یعنی اصالتش کنه، بخواد بگه که من این طلب دارم و مطمئن هستم و یقین دارم، میخواد قدرت یقینش رو اضافه کنه.
وقتی میخواد قسم یاد کنه معناش اینه دیگه. از همین جاست که خداوند عزوجل میفرماید که درباره لغو قسم براش میگه که این معنی نداره. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولكن ما تعمدت قلوبكم و ما کسبت قلوبكم. علی کل حال آیات متعددی هستن. میخوام اینو بگم که وقتی که انسان قصدش توثیق اون ادعا نباشه دیگه خداوندم اون بهش اعتبار نمیده. حالا مثلا میگیم که دیروز نبودی، میگی نه والله من دیروز بیمار بودم، والله من دیروز خواب افتاده بودم، دیروز به هر حال مهمان داشتم، والله یا بالله. این متاسفانه در زبان ما جاری هست، در همه حتی بینندگان با ما هستن که این وجود داره در بین خودمون، در بین افراد، در بین برادران عزیزان و خواهرانمون. پس این لغوه. اما وقتی که ادعایی هست، حق و حقوقی هست، برای اثبات اون انسان قسم یاد میکنه. منظور از قسم چیه؟ این که میخواد بهش توثیق ببخشه، میخواد بهش اصالت بده به ادعای خودش. پس طبیعی است که میبایستی قسم به چیزی یاد کنه که اون فردی که میخواد یعنی حق رو ازش بگیرید یا اون مال رو میخواید که ادعا دارید براش به اثبات برسونید که شما درست دارید ادعا میکنید، میبایستی بهش اعتقاد داشته باشه که اون شیء معظم هست، شیء بزرگی است، چیزی است که قدرت به هر حال قدرت این داره که من ازش بترسم، فرد ازش بترسه، اون ازش بترسه. یعنی این قدرت داره که اگر بخواد بگه این اگر دروغه پس حق من ازش خواهد گرفت. اینجاست که فکر کنم با این مثال حالا دیگه واضح شده باشه چرا قسم خوردن بایستی با نام خدا عزوجل باشه، یعنی قسم بر خداوند عزوجل باشه، بر الله متعال باشه، و قسم بر غیر از او چیزی دیگه چیه؟ جایز نیست و درست نیست. زیرا که حالا اون که فوت کرده باشه، چه پیامبر باشه، چه امام باشه، چه به هر حال یک ولی باشه، چه هر کسی میخواد باشه، حالا دیگه چون فوت کردن پس ترسی وجود نداره. اگر حیات داشت خب امیر بود، مالک بود، هر چیزی بود، شاید انسان ازش میترسید، مثلا شاید این نفوذ داشت که بالاخره فرد رو مؤاخذه کنه. اما بعد از وفاتش خب این قدرتی نداره دیگه. خب طبیعی است که انسان، شما حالا 100 بارم قسم یاد کنید به اون، خب دروغ هم باشه، میتونه چیکار کنه؟ میتونه حقت رو ازش بگیره؟ نه. قسم یاد کردن به حالا به زمین و به آسمان و به اینها برای من و شما درست نیست، صحیح نیست. اما خداوند عزوجل اگر قسم یاد میکنه به حالا به خورشید و به آسمان و به زمین و به هر چیز دیگری اگر قسم یاد میکنه، در اصل میخواد عظمت این رو به من و شما نشون بده. نه این که حالا این چیزی است که اگر خدا به هر حال شما چیز کردید این برای سرتون در میاد و این کار میکنه آسمان، نه، بلکه عظمت خلقت این رو میخواد برای من و شما برسونه و به هر حال ما رو سوق بده به فکر کردن در اون چیز و یا تعظیم اون رو برای ما مثلا درباره مکه بیان کنه. پس اما من و شما دیگه نه، اون من و شما که این قصد نداریم، من و شما اون کسی که قسم میخوره در اصل هدفش چیه؟ هدفش اینه که میخواد بگه اگر من دروغ گفتم این حق من رو از شما خواهد گرفت یا حق شما رو از من خواهد گرفت. پس این کسی نیست، نمیتونه باشه مگر الله متعال. ظاهرا یه میون برنامه داریم، بعد از این برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که آیا قسم خوردن به یا قسم یاد کردن به کعبه و دیگر مخلوقات آیا درش گناه هست یا کفاره داره یا نه؟ عرض شد که شرعاً درست نیست به غیر از خداوند قسم یاد کردن، زیرا که اون معنا و مفهوم و اون فلسفه‌ای که قسم براش قرار داده شده ادا نمیشه در غیر از این، در غیر از الفاظی که الله هست، در غیر از قسم خوردن فقط برای الله است که میتونه اون فلسفه درش ما پیدا کنیم. اما برای غیر از خداوند این فلسفه نخواهد داشت، زیرا اون کسی که شما ادعا میکنید که میخواد حقتون رو ازش بگیرید اون دیگه از اون چیزها نمیترسه به جز از الله. اینجاست که قسم فقط بر الله صحیح هست و چیزی. آیا کفاره داره؟ نه.
کفاره نداره، زیرا که در حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که کسی میخواد قسم یاد کنه قسم به خدا یاد کنه، کسی که به هر حال قسم در طاعت کنه ادامه میده، کسی که قسم در گناه داره میخواد یاد کنه اون رو ادامه نده. در حدیث است. پس قسم لغو این گونه قسم ها قسم معنایی نداره و هیچ کفاره هم نداره. اما اگر کسی اشتباه کرده به هر حال عادت داره به قبر و قبرستون و افراد و اشخاص و اینها قسم یاد میکنه، به هر حال برگرده به خودش و اونها را مساوی نکنه به خداوند عزوجل، زیرا که اگر به این اعتقاد باشه که اونها هم قدرت دارن، این میت توان این داره که من و شما رو دیگران رو مؤاخذه کنه، یعنی این که اون شخص بعد از وفاتش هم قدرت داره، یعنی حالا زنده هست، نه تنها زنده بلکه کون رو در دست داشته باشه و این شرک به حساب میاد. اینجاست که رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک حدیث رو میفرماید که من حلف بشیء دون الله فقد اشرک. کسی که قسم به غیر از خداوند یاد کنه پس شرک آورده، یعنی اعتقاد داشته باشه که اون که قسم براش یاد کرده محلوف علیه، اون چیزی که قسم یعنی به وسیله اون قسم یاد کرده اون قدرت به هر حال مؤاخذه فرد را داره، یا قسم قدرت این که از حقش دفاع کنه داره. اگر اینه خیلی شرک میشه دیگه، کسی نمیتونه این کار رو انجام بده بجز الله متعال. اینجاست که معنای حدیث قشنگ بیان و مشخصه که کسی اگر این کار کنه حقا چیکار کرده؟ شرک ورزیده و این سزاوار نیست، سزاوار هیچ مسلمی نیست که بخواد این اعتقاد داشته باشه که کسی در کار خداوند عزوجل شریک هست یا مثلش هست، العیاذ بالله ولا حول ولا قوة الا بالله. و این کفاره هم نداره. زیاد در این مطلب را بحث طولانی نکنیم، فکر کنم که جواب داده باشیم و سوال کننده ما و دیگر برادران انشالله که و خواهرانمون استفاده برده باشن. سوال بعدی ما اینه که آیا این که بگوییم اگر کسی بگی که فلان چیزی اگر برآورده بشه برای من روزه بگیرم، یعنی نظر کنه که روزه بگیره و دعاش قبول بشه در ایام رمضان باشه، آیا این روزه اون درست هست یا خیر؟ سوالش به این صورتی که فکر کنم اگر کسی نظر کنه که روزه بگیره، اگر کارش به هر حال پیش بره، کارش حالا در زمان پیش رفت موفق شد که ماه مبارک رمضان بود، ایشون حالا روزه هم دارن و الان روزه نظرش هم شده، چیکار کنه؟ میتونه جمع کنه، چیکار کنه؟ ببینید بعض موقع زمان گنجایش اون عبادت داره که میبایستی درش انجام داده بشه، بیشتر از اون نداره. اما اوقاتی هستن یا عباداتی هستن که اوقات فعلش گنجایش خودش و امثال خودش و مثل خودش و چندین بار داره. مثال میزنم تا بهتر متوجه بشیم. وقت نماز رو در نظر بگیرید. نماز ظهر رو از وقتش از اول اذان هست تا اذان عصر، این وقت نماز ظهره و در این وقت ما میتونیم بارها نماز ظهر به جا بیاریم. اگر بخواهیم میتونیم حالا نماز ظهر 4 رکعت بکنیم سلام، خب بازم وقت هست، بازم اگر سنت ها 4 رکعت بکنیم بازم وقت هست آخه. پس این وقت گنجایش خودشو داره. حالا اگر کسی نماز نظری هم داشته باشه میتونه نماز نظرش هم بخونه در این وقت ظهر. اما بعضی موقع وقت تنگه، برای فقط همون فعلی که مکلف هستیم انجام بدیم اون رو جا داره. مثلا ماه مبارک رمضان رو بگیرید، در نظر بگیریم هر روزی از ماه مبارک رمضان گنجایشی روزی یه روزو داره و این واجب ماست که اون روز رو کامل ما روزی بگیریم. حالا نمیشه که در ماه مبارک رمضان یا در ایام روز رمضان ما در یک روز 2 روزه داشته باشیم. خب نمیشه که، اونم 2 تا واجب، 2 تا فرض. خب نمیشه که. اینجاست که پس در ماه مبارک رمضان هیچ نظری در روزه منعقد نمیشه. بگیم اگر منعقد میشه شما بخواید به جا بیارید به جا نمیاد، بلکه روزه فرض که شما مکلف هستین انجام بدین این به جا میاد.
پس عبادت دیگری که جنسش روزه باشه در ماه مبارک رمضان درست نیست بجز همون که واجبه، همون که فرضه. حالا حکم چی میشه برای روزه؟ خب میتونید بعد از رمضان انشاءالله اون کفاره که دارید، اون نذری که دارید، اون روزه‌ای که دارید واجبتونه، اون رو چیکار کنید؟ اون رو به جا بیارید بعد از ماه مبارک رمضان. حالا ماه شوال باشه، ماه ذوالقعد باشه، ذوالحج باشه، دیگر ماهای سال باشه، مانی ایجاد نمیکنه و نخواهد کرد. پس اون چیز واجب شماست اینه که روزه نذرتون که حالا این کارتون به هر حال حالا گرفته و روزه دارید، حتما روزتون رو موکول کنید به ایام غیر از ماه مبارک رمضان. این شما میتونید این کار رو انجام بده. اما یک روز دو واجب با هم در یک آن در اصل و در ماه رمضان که مطلقاً غیر ممکن هست، اما در غیر از رمضان هم قول راجع اینه که دو واجب با هم نمیشه مگر اینکه هر کدام جدا باشه. حالا سنت بین سنت جمع سنت و یک فرض، سنت با یک این درش به هر حال بحثایی هست که حالا سنت مقصوده و غیر مقصوده باشه که الان مورد به هر حال موضوع بحث ما نیست اینجا الان که بخوایم درش بپردازیم. بریم سال بعدی ما مطرح میکنیم که برادری فرمودن پدرمون فوت کرده، مال تجارتی از خودش به جا گذاشته که به ما ورثه ایشون رسیده، اما نمیدونیم زکات اون سال رو پرداخت کرده یا خیر. حالا این واجب است که ما پرداخت کنیم یا خیر؟ ما قصد داریم پرداخت کنیم ولی اما یکی از برادرانمون راضی نمیشه که فرمودن که ایشون گفتن که شما میتونید از حق خودتون پرداخت کنید، از هم حق من شما حق ندارید این کار رو انجام بدید. حکم چیست اگر توضیح بدین؟ بله خب اولا که باید بگیم خدا رحمت کنه همه حالا رفتگان ما و شما و دیگران و کسی که با ما هستند. این لطف الهی است که به هر حال اون چیزی که اونها زحمت کشیدن به دست آوردن سعی کرده به نزدیکترین افرادشون رو بهشون برسه، به اونها داده بشه، نه به افرادی که حالا دور هستند و یا اینکه اصلا هیچ رابطه‌ای هم نداشته باشند. و این عظمت اسلام هست حقا که نسبت به درجات اون افراد بازماندگان به این میت هر کسی به اندازه حالا اون تقاربی که داره، درجه‌ای که نسبت اون میت داره حقش رو معین کرده. قرآن و خداوند عزوجل حتی برای اجتهاد علما رو چی قرار نداده. اون چیزی که حالا از مال جا میمونه از یک میت، طبعا اگر بدهی داشته باشه بدهیش رو میبایستی پرداخت کرد. اگر حالا از تجارت داره دیگه، از بازار خرید میکنه، مدیون هست، از طریق بانک چیزهای جنس آورده، طبیعی است که اینها رو میبایستی چیکار کرد؟ پرداخت کرد. اینطور نیست که بگیم حالا ورثه ادعا کنن اون چیزی که مونده به قد نظر از نگاه کردن در دیون اون شخص، حالا هر کسی مال خودشو برداره بعد بگن که خودشو میدونه خودش. نه خیر، اول دیون افراد رو از این مال جدا میکنند و همچنین حق تکالیف اون دفنش و کفنش و اینها هم میبایستی از این مال به هر حال خارج بشه. اگر پولی باشه، اگر مفتی باشه که حالا به هر حال هر کسی به اندازه نیتش اجرشو خواهد گرفت از خداوند عزوجل. حال بعد از پرداخت اینها اگر چیزی موند، بله اگر مشخص شد که سال گذشته بر مالش محاسب داره، به هر حال مدققینی وجود دارن در حسابات مالیش و حساب کردن و که مالش زکاتی هست، باید زکات رو پرداخت کنه، آماده هست یا مقدارش معین شده، حالا قبل از اخراج فوت کرده، طبعا اینجا زکات اخراج میشه و نقل نمیشه به ورثه، اصلا مال ورثه نیست اینجا. اما اون چیزی که الان سوال کردن خواهرمون یا برادرمون مطرح فرموده بودند، ایشون نمیدونن و یا محاسبی هم نیست که حالا بگه که زکات رو باید بده، رسیده زمانش نرسیده، نمیدونن حالا کل حال که این زکات پرداخت کرده یا پرداخت نکرده. حالا اینها زکات
مال بهشون رسیده همین الان یا در این ماه بعد دریافت کردن یا در این هفته دریافت کردن، آیا زکات رو بایستی پرداخت کنن؟ به ظن این که حالا طرف پرداخت نکرده باشه، نه، واجب اونها نیست که این کار رو بکنند، زیرا که اونها به هر حال مکلف نیستن که حالا چیزی که بدونن، حالا نمیدونن، یقینم ندارن زکات اون رو که نمیدونن پرداخت کنن. خب نمیدونن چه خبره که، اما خودشون هم این مالی که به ارث بردن هنوز سال شروطش برآورده نشده، یعنی سال ازش نگذشته. بعد اگر سال یا سبب ایجاد بشه، بله، سبب ایجاد نشده، سال ازش نگذشته، 12 ماه قمری، پس زکاتی وجود نداره براشون. پس این که برادرتون فرمودن از مال من حق ندارید بدید، کاملا درسته. حالا اگر کسی بخواد خودش تطوعاً برای پدرش خیر کنه، خب همچون که برادرتون گفتن، هر کسی از مال خودش بعد از اینکه به هر حال بهره‌اش مشخص شد و دریافت کرد، میتونه برای پدرش حالا به عنوان زکات پرداخت کنه، به عنوان صدقه پرداخت کنه، براش بیمارستان بسازه، مسجد بسازه، مدرسه بسازه، هر چی کاری میخواد بکنه میتونه این کار رو انجام بده. اما اینکه ادعا کنیم که شاید پرداخت نکرده باشه ما پرداخت کنیم، چنون چیزی لازم نیست و درست هم نیست. سوال بعدی ما این که میگه که آیا این که میگوییم کسی در زمان که روزه هست اگر دعا کنه دعاش قبول میشه، آیا این درسته، صحیح هست؟ و اگر قبول نشد یعنی چی؟ یعنی که نمازش یا عبادتش یا روزش قبول نبوده؟ نه، به این صورت نیست. ببینید، قسمت سوالتون درسته و اون این که وقتی که انسان در حال عبادتی هست، در حال انجام عبادت، خب مقربتر هست به خداوند عزوجل، خب دعاش مستجابتر هست، این وجود داره. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، قبل از که به سوال بپردازیم میان برنامه رو به هر حال تماشا میکنیم و بعد انشالله برگ خواهیم گشت به مطلب. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم که با ما هستید، برنامه رو دنبال بکنید. سوالی که مطرح شده بود این که آیا انسان اگر در حال یک عبادت باشه، در حال روزه باشه، نماز دعا کنه دعاش مستجابه؟ حالا اگر دعاش مستجاب نشد، به نظر خود بهش نرسید، معنیش اینه که چی عبادتش اشکال داشته یا نه؟ ببینید، لازم نیست که، یعنی این لازم و ملزوم نیست که انسان اگر دعا در زمان معینی کنه که وعده داده شده اون زمان به اجابت نزدیکتره، حتما حال نتیجه شما ببینید. یکی از اسباب قبولی دعا اینه. شروطهای دیگری هم داره، اسباب دیگری هم هست. اگر اینها برآورده باشه دعا شک نداریم که قبول خواهد شد، زیرا که وعده خداوند است دیگه. در قرآن به ما وعده داده، ادعونی استجب لکم فرموده دیگه، و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانه. یعنی اگر بندم از من بپرسه من کجا هستم، به هر حال من بهش نزدیک هستم و اجیب دعوت الداع، اجابت میکنم. اول کلمه اجابت رو آورده جلو، مقدم کرده، من اجابت میکنم اون چه شما از من بخواهید. این در اینجا. پس این وعده هست که چنانچه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میفرمایند، امیرالمؤمنین، که من شکی در قبولی دعا، در استجابت ندارم، فقط شک در اینی که دعا درست بالا بره، صحیح و سالم بالا بره. شروطی هست و اسبابی باید فراهم بشه که دعا به اجابت برسه. طبعا یکی از اسباب شروط در اصل حلال خوردن و حلال پوشیدن و یعنی تقوا داشتن هست برای فرد که دعاش استجابت برسه. و همچنین زمانهایی هست که خود شریعت این رو معین کرده. مثلا میفرماید که در زمانی که روز جمعه یک ساعتی هست که ساعت استجابت دعاست. گفتن خب زمانی که امام رو منبر میره و اذان داده میشه و بعد از آن به هر حال تا زمانی که امام از مسجد خارج نشدین چیه این دعا قبول میشه. انسان در صله رحم کنه، خب
و همچنین در زمانی که روزه هستن، در بعد از نمازهای فرض، در بعد از قرآن خوندن و همچنین با همراه با اخلاص داشته باشه، انسان الحاد داشته باشه در دعا و از خدا بخواد که اونو بده، فقط به اون رجوع کنه و اصرار کنه و این همین اینها میباید چیه کمک میکنه در اجابت دعا. و همچنین بعضی موقع خداوند اماکن رو مشخص کرده، مثلا در سجده، در حالت سجده در سرزمین مقدس حرم و همچنین در مسجد الحرام، عند طواف، در زمانی که انسان به هر حال سعی میکنه، انسان که در زمانی که در کعبه هست مثلا، ببین زماناشو در مکاناشو زماناش همه مشخص کرده. اگر اینها با هم جمع بشه طبیعی است که دعا اجابت خواهد شد. اما در یک حدیثی است که این نحوه دعا فرق میکنه. ببین در سنت هست که رسول الله میفرماید که ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها اثم ولا قطيعة رحم الا اعطاه الله بها، ببخشید، الا اعطاه الله بها احدى الثلاث، یعنی کسی نیست که دعا کنه پیش خداوند عزوجل این دعاش نه در گناه، نه اینکه خدا رو فلان رو بکش، فلان رو نابود کن، فلان رو این کار کن، فلان اون کار کن، نه دعای به هر حال داره طلب میکنه چیزی برای خودش، حالا فرزندش، برای هر کسی. میگی که مگر اینکه خداوند این دعاش رو طبعا در گناه اینا هم نباشه، قطع رحم هم نباشه، بلکه خداوند دعاش استجابت میکنه به چند نمونه. یا اینکه اون چیزی میخواد بهش میده، تموم شد. یا اینکه این همون چیز رو برای قیامت براش نگه میداره. یا اینکه در مقابل اون دعایی که میکنه اون چیزی که به اندازه اون میخواد بهش میده در مقابلش. یا یک بلایی رو به اون صورت که خطرناک هست باشه، به هر حال اون دعا باش گلاویز میشه و اون رو نمیذاره که بهش برسه. بالاخره وجوه قبول طاعات، قبول دعا مختلفه. اینطور نیست که فقط شما اون چیزی که شما بخواهید هست، نه، معانی دیگری هم داره پیدا میکنه که در اصل جزء قبولی عبادت. پس من و شما میبایستی یقین داشته باشیم که دعا به اجابت خواهد رسید و به اجابت خواهد شد و انسان باید ادامه بده. اینجاست که اتفاقا بایستی بگیم که ما باید بیشتر روی بیاریم به دعا. پس اگر به این صورت باشه حتما باید دعا چیکار بیشتر کرد. و همین سوال شد رسول الله صلی الله علیه و سلم، فرمودن گفتن اذن فلنکثر، اذن یعنی پس بنابراین پس ما زیاد دعا کنیم. رسول الله فرمود بله ولله اکثر او کما قال صلی الله علیه و سلم، و خداوندم بیشتر میده، درسته؟ اینجاست که سزاواره که ما در دعاهامون این یقین رو داشته باشیم که خداوند اجابت خواهد کرد و خداوند دست بندش رو خواهد گرفت، زیرا که شما غیر از خود کسی دیگه ندارید. آخه باید این یقین کرد، این اعتقاد داشتین. حالا شما ایمان و شما خودمون بنده هستیم و مکلف هستیم، بنده خود او هستیم. آخه اگر از اون نخواهیم از کی بخوایم؟ اینجاست که دعا خودش یک عبادت هست و یک عبادتی است که نیاز به وقت نداره، نیاز به وضو نداره، نیاز به توجه به یک جهت نداره، نیاز به وقت تحریم و تحلیل چیزا اصلا نداره. هیچ، هر زمانی در هر جایی میخوای باشی، در ماشین میخوای باشی، در سر کار میخوای باشی، در هر جا باشی شما میتونید این ارتباط رو داشته باشین و این عبادت رو انجام بدین. اینجاست که دعا بهترین وسیله است که انسان میتونه به خدای خودش شکار کنه، راز و نیاز کنه، مشاکل خودش رو بیان کنه، خواسته هاش رو به خداوند بگه و هیچ واسطه‌ای هم نمیخواد. لازم نیست که انسان نذر کنه که بره فلان جا دعا کنه، ابدا. در همون محل خودت، در خونه خودت، در مسجد خونه خودتون دعا کنید و همونجا به دعا حتما مطمئنم باشید که به اندازه اخلاصتون و به اندازه یقینتون دعاتون چیه به اجابت خواهد رسید به فضل و کرم خداوند عزوجل. یه سوالی است که برادری یا خواهری باز به هر حال ما نمیدونیم چون اسمشون ننوشتن، فرمودن که آیا درسته که ما بگیم که حالا ایشون این کریم هست، این رحیم است، در صورتی که این کریم نام خداست و یا از اسماء الله تعالی است و درست نیست، این چگونه این رو
شهر میکنه. ببینید بعضی موقع بعضی اسما هستن که مختص خداوند عزوجل هستن و بنده نمیتونه اون مواصفات و اون اسم داشته باشه. مثلا زنده کردن، المحیی، خب این بنده نمیتونه این وصف داشته باشه. خب طبیعی این برای رزاق، کسی بسیار رزق میده، رزق رو تقدیر همه مخلوقات خواهد کرد میکنه، براش به همه مخلوقات رزق میده. بنده نمیتونه این کارو بکنه. آیا میتونه کارو بکنه؟ نه. این هم مخصوص کسی که بندگان رو میمیرانه، مخلوقات رو میمیرانه، این خداست. بعضی اسما مختص خداوند هست. اله هست که تمام مخلوقات به سوی او چه اون رو به الهیت میپذیرن و براش و به طرفش دعا میکنن و اون رو عبادت میکنن. حالا این گونه اسما هیچ شریکی نداره، هیچ احدی حق نداره به خودش بذاره و این مختص خداوند عزوجل هست. اما بعضی اسماست که معانی اون میتونید یافت کنید در بندگان، یعنی مقتضای اون اسم خب شاید در من و شما باشه. مثلا رحیم، رحمت داشته، کسی که رحم در دل داشته باشه، کمک کنه، به هر حال یه چیز مشکل رو ببینه رحم به دلش میفته، خب این هست، وجود داره. و خب کسی هست که کرم داده، کرم میکنه، کمک میکنه، دست دیگران رو میگیره، مشکلات دیگران رو برطرف میکنه، مساعدت میکنه. خب پس بعضی موقع بعضی از اسما و صفات اینها شاید در مخلوق پیدا بشه، اما این حد داره، این حد حدود داره، یعنی به اندازه‌ای هست. اینطور نیست که این وهاب هست، نه، وهاب نمیتونه باشه بنده که همیشه داره میبخشه. ببینید حتی این وصفها اگر از حد خودش بگذره شاید تبدیل به ضدش بشه. چون میدونید که خداوند درباره کسی که زیاد انفاق کنه، اگر انفاق از حد خودش که مشروع باشه بگذره میشه اسراف، اسراف حرام میشه. رحم در دل داشتن خب خوبه، اما اگر از حد خودش تجاوز کنه ممنوعه. چطوری؟ مثلا ببینید حالا یکی که مخالفت با شرع کرده و یک حکم باید برش جاری بشه، حالا من طرف شاید بگه که من رحمم میاد این کارو بکنم. خب نه، اگر رحمت اومد این کار نکردی، خب احکام تعطیل خواهد شد، حکم شریعت برچیده خواهد شد. اگر حکم برچیده خواهد شد یعنی فساد به جا خواهد اومد، این جامعه فساد اون رو فرا خواهد گرفت. خب اینجاست که ما حق نداریم از این حد، یعنی از اون حدی که مشخص است تعدی و تجاوز کنیم. پس در این اوصافی که بندگان به خود میگیرن اینم حدش مشخصه، میتونن داشته باشن، اما نه از اون زیادتر اگر بشه خب مبدل بشه به ضدش دیگه. مثل عرض کردم نفقه زیاد بشه اسراف. اینجاست که درست نیست. حتی خداوند عزوجل در قرآن میفرماید ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. نه اینکه دستتو یعنی از بخیلی به هر حال بچسبونی به هر حال به سینت و گردنت که اصلا باز نکنی، و نه اینکه دستات باز باشه که هر کسی میخواد هر چی میخواد برداره و بره که دیگه شما خودت به هر حال بی چیز باقی بمونید. درسته؟ اینها درست ممنوع نیست، اما خداوند عزوجل حالا شما هر چی ازش بخواید ببخشید هست، ملک و داراییش به هر حال کم نخواهد شد. پس بعضی صفات ها که مختص خداوند هست برای بندگان جایز نیست، درست نیست. همچنان خدمتتون عرض کردم، حالا شاید بگیم که محیی هست، ممیت هست، رزاق هست. اما بعضی موقع اسمها که مقتضای اون در بنده یافت خواهد شد و یافت میشه، این مانعی نداره و این صحیح هست و جایز هست. سوال بعدی ما این که برادری میفرمایند که اگر کسی عمره رفته باشه اما محلی که به هر حال سکن اختیار کرده از حرم دور باشه، خب هتلش یعنی از چیز دوره، و بخواد در مسجد منطقه نماز بخونه، اون اجر و ثوابی که میگن 100,000 هست به اون خواهد رسید یا نه؟ اون یعنی خواهد برد یا نه؟ در حدیث هست که یک نماز در مسجد من افضل من 1000 صلات فی ما سواها،
یعنی یک رسول الله میفرماید که نمازی در مسجد من، در مسجد رسول الله صلی الله علیه و در مدینه برابر با 1000 مسجد در غیر از مسجد. و همچنین صلات فی مسجد الحرام زين افضل من 100,000 فی غیره. یک نماز در اونجا با 100,000 فرق میکنه. این که حالا این مخصوص مسجد الحرام است که حول کعبه هست یا در حرم هست، این علما اختلاف دارن و فرمودن که به هر حال بعضی گفتن که این فقط مخصوص مسجد الحرام هست که کعبه در وسطش هست، دیگر سرزمین حرم این نداره این فضیلت. بعضی از علما فرمودن که این فضیلت در کل حرم هست. به هر حال شیخ بن باز در این هست که در همه حرم هست، در ما شیخ عثیمین و بعضی از شوافع بر این هستن که فقط مختص حرم هست که مسجد که کعبه درش هست. و به هر حال امیدوارم که هر کسی نماز بخونه انشالله این اجر و ثواب گیرش بیاد. حالا اگر بازم این سوال داشتیم انشالله شاید برنامه بعدی بشه برنامه‌زارن. ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.